خب مسئولین گرامی، حال میریم روی جلسه سوم مضمون ادوانس دیتابیس و شما میتونین که در چپترهایتان لیج اگر ببینین لینک چینل ما موجود داره. مضامین با پلیلیست های مختلف کاتگوری بندی کردیم و شما میشه که امو پلیلیست مضمونتان پیدا کنین و از ویدیوهایی که اپلود میکنیم مستفید شوید. خب در جلسه دوم ما روی دیتابیس مدل ها، روی انتیتی، روی ریلیشنشپ، تایپس آف اتریبیوت بالا اینا بحث کردیم و همچنان دیگری آف ریلیشنشپ خواندیم که 3 نوع است: یونیری، باینری و ترنری. امروز روی کاردینالیتی آف ریلیشنشپ صحبت میکنیم یا قدرت مندی ارتباطات. درست است؟ خب کاردینالیتی آف ریلیشنشپ چی است؟ حد اصغری و یا حد اعظمی در یک ارتباط به نام کاردینالیتی آف ریلیشنشپ یاد میکنن. درست است؟ یعنی هر انتیتی در ارتباط با دیگه انتیتی حد اصغری چقدر است و حد اعظمیش به چی اندازه است. به طور مثال یکی از کاردینالیتی ها 1 to 1 است، یک به یک است. یعنی هنگامی که دو انتیتی در ارتباط باشند، اگر ارتباط میان هر انتیتی یک طرف ما با طرف دیگه یک به یک باشه، پس او را چی گفته میتونیم؟ 1 to 1 cardinality of relationship. به طور مثال اگر دیجا ببینیم یک انتیتی استودنت است، students، و دیگه انتیتی اساینمنت و ریلیشنشپ اینشون چی است؟ assigned. به هر شاگرد ما میخوایم که اساینمنت بدم. به طور مثال اینجا 1 to 1 براتون ما توضیح و تشریح هم میتونم. یک شاگرد به نام علی است. درست است؟ ریکاردش در یک قسمت ذخیره شده. علی خودش کی است؟ یک انتیتی شده میتونه. درست است؟ در جلسه قبل ما رویش پرداختیم. احمد هم یک شاگرد است. احمد. درست است؟ احمد و متا باسط هم شاگرد است و تمام معلومات از یا در قسمت ذخیره سازی شده. تمامشون شاگرد هستند. و همچنان ما چی میکنم؟ اساینمنت ذخیره سازی میکنم در انتیتی. به طور مثال یک کارخانگی به نام A است، یک کارخانگی به نام B است و یک کارخانگی به نام C است. درست است؟ ما چی میکنم؟ اساین میکنم. اساین به کی؟ به شاگردا. من قسم کارخانگی برشان میتونم به هر شاگرد که کارخانگی ها انفرادی باشه. درست است؟ و به هر کس یک کارخانگی مشخص میکنم. چی میگم؟ اینجا معلومه ریلیشنشپ هم ذکر میکنم. چی میگم؟ علی برش کدام کارخانگی را اساین میکنم؟ کارخانگی سی ده. با احمد کدام کارخانگی را اساین میکنم؟ کارخانگی ای را. و با باسط کدام کارخانگی را اساین میکنم؟ کارخانگی بی را. هیچ اتو شاگرد نیست که یک کارخانگی چی داشته باشه؟ تکراری داشته باشه. به هر کس کارخانگی متفاوت و جداگانه دادیم. درست است؟ اگر ارتباط بین زیاده ببینیم، سعی کنین به علی یک کارخانگی سی دادیم، هیچ شاگرد دیگه بر کارخانگی سی اساین نشده و به علی تنها و تنها یک کارخانگی اساین شده، او هم سی است و سی هم تنها به یک انتیتی استودنتس چی شده؟ اساین شده. و از طرف چپ بر راست اگر ببینیم به علی یا به یک شاگرد تنها یک کارخانگی اساین شده. این مینه و ریلیشنشپ ها را به نام چی یاد میکنم؟ 1 to
to one ریلیشنشیپ یاد میکنن که هر انتیتی با انتیتی که در ریلیشنشیپ در ارتباط است تنها و تنها یعنی یک به یک است. درست است؟ این نوع ارتباطات بین دو انتیتی به نام چی یاد میکنن؟ البته کاردینالیتی شونه، وان تو وان. هر انتیتی که در قسمت ذخیره سازی شده، درست است، به طور مثال یک جدول است، در هر سطرش ما یک ریکارد ذخیره سازی میکنیم. درست است؟ در قسمت ها مضامین ما چی میکنم؟ ذخیره سازی میکنم در جدولش. خب دیگه چی میکنم؟ هر انتیتی ای تیبل، یعنی هر ریکارد ای تیبل یک ارتباط داره با تیبل اساینمنت به شکل. اتو ریکارد وجود نداره که ما اتو اساینمنت وجود نداره که به دو شاگرد ما چی کنیم؟ اساین کنیم. با هر شاگرد یک کارخانگی خاص. این همی ارتباط به نام چی یاد میکنن؟ one to one cardinality of relationship. دیگه کاردینالیتی که در ارتباط وجود داره one to many است. سیکنی دی قسمت با ما چی میگه؟ one to many. An entity on one side of a relationship can have many related entities, but an entity on other side will have a maximum of one related entity. one to many چی میگه با ما؟ یه براتون یک اگزمپل هم دادیم. روی اگزمپل ما رو براتون چی میکنیم؟ توضیح و واضح میسازم. ما به طور مثال یک دیتابیس داریم که تمام کارمندای ما رو چی میکنیم؟ معلوماتشون ذخیره سازی میکنیم. چند کارمند داریم و این هر کارمند ما در کجا کار میکنه، در کدام پروژه. درست است؟ در این قسمت معلومات کارمندا و در این قسمت هم پروژه که ما داریم ذخیره سازی میکنیم. درست است؟ مثلا یک پروژه به نام A، یک پروژه به نام B، یک پروژه به نام C. دیگه چی میکنم؟ خب میره براتون تشریح توضیح میدم. خب employee works for project. کارمندای در پروژه ها چی میکنن؟ کار میکنن. ممکن به طور مثال یک کارمند نامش علی است، یک کارمند به طور مثال نامش زید است. درست است؟ یک کارمند نامش احمد است. احمد. درست است؟ خب دیگه من چند پروژه دارم. مثلا نام یک پروژه باز هم A است، یک پروژه به نام B است، یک پروژه به نام C و پروژه چهارم D است. به این شکل. خب من چی میکنم؟ علی را در یک پروژه چی میکنم؟ انوالو میکنم. میگم علی در پروژه A کار میکنه و همچنان در پروژه A بر علاوه علی یک کارمند دیگه هم کار میکنه. اگر به طور منطقی بسنجید ممکن است در یک پروژه چندین کارمند یک شرکت چی کنه؟ کار کنه. خب به این شکل احمد هم در یک پروژه کار میکنه. پروژه نامش C است. درست است؟ اینم یک کارمند دیگه هم دارم، هر چیز که نامش که است. این هم چی میکنه؟ در پروژه دی کار میکنه. اگر ارتباط از طرف امپلای با پروژکت ببینیم سعی کنیم منی هست نیست. چندین کارمندم میتونه که در یک پروژه کار کنن. درست است؟ حد البته از ضمیر میگه. حد از غیری کم از کم باید در یک پروژه حتما یک کارمندم چی کنه؟ کار کنه. و اگر از این طرف ارتباط ببینیم در هر پروژه چندین کارمند کار میکنه، اما در قسمت اگر ببینیم هر کارمند تنها و تنها در یک پروژه کار میکنه نمیکنه، اما در یک پروژه ممکن است چندین کارمند هم کار کنه. اما در قسمت اگر ببینیم هر کارمندم تنها در یک پروژه کار میکنن، اما در یک پروژه ممکن چندین کارمند هم کار کنه.
اینه بنام چی یاد میکنن؟ one to many. در یک پروژه چندین کارمندم کار کرده میتونه، سعی کنین منی. اما هر کارمندم تنها میتونه که در یک پروژه کار کنه. اینه بنام چی یاد میکنن؟ one to many cardinality of relationship. خب در cardinality ما many to many relationship هم داریم. درست است؟ Entities on both sides of the relationship can have many related entities on the other side. به طور مثال استاد هم میتونه که یک انتیتی شوه، احمد است، محمود است، هر کسی که است. به طور مثال محمود استاد است. درست است؟ محمود. به می شکل علی هم استاد است. هر کدامش یک انتیتی است. درست است؟ انتیتی. و ولی هم استاد است. یا چی میکنن؟ یک کورس تدریس میکنن. به طور مثال نام یک کورس به نام C++ است. یک کورس نامش جاوا، یک کورس دیگه هم نامش به طور مثال SQL است. SQL. خب ارتباط بین از یا منی تو منی هم شده میتونه. به طور مثال محمود استاد است، کدام کورس تدریس میکنه؟ تیچ میکنه C++. همچنان در یک تایم دیگه محمود کورس جاوا را هم تدریس میکنه. درست است؟ علی هم در یک تایم C++ تدریس میکنه و همچنان علی کورس دیگر هم تدریس میکنه در یک تایم دیگه SQL. ولی چی میکنه؟ ولی هم کورس C++ تدریس میکنه، هم جاوا را تدریس میکنه و هم SQL. خب حالا اگر ارتباط ببینیم بین از تیچر و کورس، استاد میتونه که چندین کورس تدریس کنه. بله، منی ریلیشنشیپ شد نشد. محمود میتونه در چندین کورس چی کنه؟ تدریس کنه. ارتباط با چندین انتیتی کورس ها داره نداره. اگر از این طرف ببینیم، از طرف کورس ببینیم، یک کورس چندین استاد تدریس میکنه نمیکنه؟ مثلا C++ محمود هم تدریس میکنه، علی هم تدریس میکنه، ولی هم تدریس میکنه. اینجا هم یک انتیتی کورس با چندین انتیتی تیچر در ارتباط است نیست. اگر از این طرف ببینیم، از این سایت ببینیم، یک انتیتی تیچر با چندین انتیتی کورس در ارتباط است نیست. این نوع ارتباط ها را به نام منی تو منی ریلیشنشیپ یاد میکنن. خب این کاردینالیتی را ما چگونه میتونیم که نمایش بدیم؟ درست است؟ در ER دیاگرام ها ممکن که ما بعضی چنین کاردینالیتی داشته باشیم که انتیتی یک طرف ما با جانب مقابل هیچ در ارتباط نباشه، یا ممکن است در ارتباط باشه 100%، یا ممکن که یک ارتباط داشته باشه چندین ارتباط داشته باشه، یا ممکن است که بعضیشان هیچ در ارتباط نباشن، یک در ارتباط باشن. درست است؟ با چندین انتیتی دیگه سایت در ارتباط نباشه. خب در این قسمت سعی کنین براتون تشریح هم میکنم. در ER دیاگرام کاردینالیتی را متوسط اینی علامه‌های خاص چی میکنیم؟ توضیح و تشریح میکنیم. اگر شما در یک ریلیشنشیپ به این شکل یک خط میبینید، این چی نوع کاردینالیتی است؟ 1. درست است؟ یعنی یک در ارتباط است و ضروری است که هر انتیتی طرف چپ ما با راست یک مرتبه چی باشه؟ در ارتباط باشه. اگر به این شکل یک علامه رو ببینید، این معنای منی را میده. یک انتیتی یک سایت ما با دیگه سایت چقدر در ارتباط است؟ منی، چندین در ارتباط. درست است؟ و در قسمت هم براتون چون دو خط موجود است، یکیش به ما چی را نمایش میده؟ طرف چپ این علامه منی ما به ما نمایش میده، حد اصغری را به ما نمایش میده و اینجا حد اعظمی را. چگونه؟
میگه اگر از طرف چپ با طرف راست اگر دو انتیتی در ارتباط باشه تنها و تنها ارتباط چون یک بوده میتونه. درست است؟ از او بیشتر هم شده نمیتونه، از او کمتر هم شده نمیتونه. حدشان چند است؟ یک است. در این قسمت اگر ببینیم حد اصغری ما چند است؟ به شکل او مانند یا زیرو مانند است و حد اعظمی ما چند است؟ یک است. یعنی از طرف چپ هر انتیتی که است اگر در ارتباط با این طرف است، با طرف راست انتیتی طرف راست است، ممکن است که بعضی انتیتی ها هیچ در ارتباط نباشند. درست است؟ زیرو بمونه چیست یعنی هیچ. یا اگر در ارتباط هم هستند هر انتیتی با انتیتی طرف راست یک در ارتباط هستند، از او بیشتر شده نمیتونه، یعنی منی شده نمیتونه. درست است؟ در این قسمت اگر ببینیم در ای دیاگرام اگر با این شکل با این قسم علامه سر میخورین هیچ به چی مونست؟ سعی کنین منیمم یک است و مکزیمم منی، یعنی در طرف چپ ما هر انتیتی که موجود است با طرف راست ما در ارتباط هستند. اگر به این شکل علامه دارن به چی مونه؟ هر انتیتی طرف چپ ما با راست کم از کم با یک انتیتی حتمی و ضروری است که ارتباط داشته باشه و یک انتیتی طرف چپ ما با راست ما میتونه که با چندین انتیتی طرف راست ما در ارتباط هم باشه. درست است؟ کم از کم یک و مکزیمم یعنی حد اعظمیش چندین هم شده میتونه. این علامه رو ببینیم منیممش چند است؟ زیرو یا صفر. مکزیممش منی. ممکن که انتیتی طرف چپ ما هر انتیتیش ممکن است که هی در ارتباط نباشه. اگر در ارتباط است ممکن که با یک انتیتی طرف راست ما در ارتباط باشه یا با چندین انتیتی در ارتباط باشه. درست است؟ هم صفر شده میتونه، هم یک شده میتونه، هم چندین شده میتونه. این تمام از یا خیلی ضروری است که در ای دیاگرام ما چی کنیم؟ ترسیم کنیم. پس میریم یک چند مثال کار میکنیم روی ازی که این برتان خوبتر و بهتر واضح و تشریح شد. خب سعی کنیم این دو علامه را که در سلاید قبلی برتان نمایش دادم این را به نام مانداتوری وان هم میگن که ضروری است که هر انتیتی با انتیتی طرف راست ما یک در ارتباط باشه. به این شکل مانداتوری منی. این شکل اگر میبینیم که یعنی اجباری است که چندین در ارتباط باشه. کدام؟ هر انتیتی طرف چپ ما با راست ما. من چرا همیشه وقت راست با چپ کمپیر میکنم؟ چون علامه به طرف راست است. ممکن که این علامه به هر دو طرف هم موجود باشه. به این شکل من به طور مثال اینجا مانداتوری وان است. چون این علامه طرف راست است از او خاطر همیشه وقت مثال راست براتون میکنم. به این شکل علامه را به نام چی یاد میکنن؟ آپشنال وان. یا آپشنال است که خب انتخابی است. و این علامه را اگر شما با در یک ای دیاگرام سر میخورین یا در ای مدل سر میخورین این را به نام چی یاد میکنن؟ آپشنال منی. هر کدام از یا از خود یک نام خاص دارن و مانداتوری وان به طور مثال مانداتوری منی، آپشنال وان و آپشنال منی. خب حال میریم یک چند مثال که در سلایدتان ما اضافه کردیم او را میبینیم. خب دیگه ببینیم یک مثال مانداتوری کاردینالیتیز را میبینیم. درست است؟ یعنی این بخش مانداتوری یعنی ضروری اجباری بوده. وان اور منی. اینجا براتون یک سمپل آوردیم. پیشنس دو انتیتی داریم، یکی به نام پیشن دیگه به نام پیشن هیستری، یکی به نام مریضا دیگه تاریخچه مریضا. خب در این قسمت در این پیشن ما چی را میرسانیم؟ نام مریضا را میرسانیم، معلومات عمومی مریضا را. مثلا احمد است، علی است، سنش چند سال است، از کدام ولایت است، نمبر تلفنش چند است، ایمیل آدرسش چی است، تمام معلومات در این قسمت میرسانیم. درست است؟ و در این قسمت چی را میرسانیم؟ هر مریضی که راجستر میشه در قسمت ریکاردشان حتما پیش یک دکتر می از خود یک تاریخچه هم دارن، پیش کدام دکتر رفته، با کدام تاریخ رفته. درست است؟ نسخه که برش داده. این معلومات چی میکنیم؟ ذخیره سازی میکنیم. ارتباط بین از چی گونه است؟ هنگامی که معلومات یک
پیشن مثلا یک مریض میاد در شفاخانه مراجعه میکنه، معلومات عمومیش میرسانیم. حتما پیش یک دکتر میره نمیره، او رو در کجا میرسونیم؟ در تاریخچه ای پیشن. یعنی هر ریکارد که در این قسمت ذخیره سازی میشه، حتما یک ریکارد هر مریض داره. درست است؟ کم از کم یک ریکارد حتما دارن، اما یک مریض میتونه که چندین ریکارد هم داشته باشه. دیجا چگونه؟ البته یک مثال هم میتونم. به طور مثال یک مریض آمد به نام علی. درست است؟ ریکاردایش ذخیره سازی کردم. پرسان میکنم پیش کدام دکتر میری؟ می پیش فلان دکتر. اینجا نام فلان دکتر را برش میزنم، خب نمرام برش میتم و معلومات دیگر هم میرسانم در کدام تاریخ هستن. این ذخیره سازی میکنم. بعدا علی چند روز بعد باز هم پیش یک دکتر دیگه میره. من دیگه نیاز ندارم که نام علی را برسونم، نظر به کارت که میتم یا آیدی نمبر که برش میتم، ریکاردش به این قسمت موجود است. من تنها چی میکنم برش؟ پیشن هیستری جنریت میکنم، تاریخچه مریض برش جنریت میکنم. این تاریخچه به من معلوم میشه که در کدام تاریخ آمده، دیگه تاریخچه برش میرسونم. درست است؟ یعنی یک بار پیش یک دکتر رفت، حال پیش دیگه دکتر میره. کم از کم هر مریض یک دانه ریکارد حتما می داشته باشه، تاریخچه می داشته باشه. اما یک مریض میتونه که ممکن چندین تاریخچه هم داشته باشه. ماکسیمم یعنی چندین دانه ارتباط هم میتونه داشته. یعنی یک انتیتی پیشنت ما میتونه که با چندین انتیتی پیشنت هیستری در ارتباط باشه. کم از کم یک و ماکسیمم یعنی حد ازمی چندین میتونه در ارتباط باشه. اما اگر از طرف پیشن هیستری با پیشن ببینیم، در قسمت هم ببینیم، ما از کاردینالیتی استفاده کردیم. این چگونه است؟ میگه هر انتیتی که در پیشن هیستری ذخیره شده، مانداتوری وان، نام از کاردینالیتی رو ما چی گفتیم؟ مانداتوری وان. ضروری است که اجباری است که به یک مریض مربوط شود. درست است؟ و تو پیشن هیستری رو ما در قسمت ذخیره سازی نمی کنیم که مربوط به هیچ مریض نشه. یعنی حتما و ضروری است که مربوط به یک مریض شود. هم سعی کنین حد اصغری هم حد ازمی چند است؟ یک هستند. یعنی تو تاریخچه نداریم که مربوط به دو مریض ما شود، یا تو تاریخچه نداریم که مربوط به هیچ مریض ما نشه. اگر تاریخچه هست مربوط به کم از کم یک مریض ما میشه، و اگر ماکسیمم شو بگوییم، حد اکثر شو بگوییم، باز هم مربوط به یک مریض میشه. این به نام چی یاد میکنن؟ به نام مانداتوری کاردینالیتیز. یه چی بود؟ مانداتوری وان، اینجا مانداتوری منی. سکندری قسمت شما هم بخوانین میره. A patient history is recorded for one and only one patient. درست است؟ هر پیشن هیستری ما میرسانیم، ریکارد میکنیم، تنها مربوط به کی میشه؟ یک مریض میشه. A patient must have recorded at least one history and can have many. این دیگه ممکن براتون توضیح و واضح شده باشه. یک مریض میگه که اجباری یک ریکارد حتمی است که داشته باشه و میتونه که چندین ریکارد هم داشته باشه. این مانداتوری بود در کاردینالیتیز. خب در قسمت یک اگزامپل دیگه هم هست. one optional one mandatory. خب به طور مثال من یک انتیتی امپلوی دارم، یک انتیتی دیگه به نام پروژکت، یا با هم در ارتباط هستم. من قسم کارمندای من تنظیم و اداره میکنم که ممکن بعضیشان در پروژه ها کار کنن، ممکن بعضیشان کار نکنن. اما ضروری است که در هر پروژه یک یا چندین کارمندم کار کنن. سعی کنین من کلمه ضروری را براتون چی کردم؟ اضافه کردم. خب حال میریم در قسمت ریکاردای کارمندایم ذخیره شده. هر ریکارد یک چی میشه؟ یک انتیتی میشه. ممکن بعضی کارمندایم درست در هیچ پروژه کار نکنن، یا ممکن کارمندایم در یک یا چندین پروژه هم کار کنن. درست است؟ یک قسمت هم اگر ببینین اگزامپلش هست.
به طور مثال روز یک کارمند است، این ممکن که در پروژه بیار هم کار کنه، ممکن در پروژه او هم کار کنه. درست است؟ اما بعضی کارمندای هم داریم که هی در پروژه کار نمیکنن. به طور مثال رئیس عمومی هستند یا مدیر عمومی هستند یا مثلا کارمند پایین رتبه هم هستند، خانه سامان هستند و هی در پروژه کار نمیکنن. درست است؟ و یا ممکن که بعضی کارمندای در یک پروژه هم کار کنن، چون معنی گفتیم که معنای وان هم افاده کرده میدونن. خب این از یک سایت شد. اول اگر از سایت پروژه اگر ببینیم چی میگیم ارتباط از ایره؟ در یک پروژه ضروری است که یک کارمند حداقل کار کنه. درست است؟ این حد اصغری را به ما نمایش میده. اما ممکن در یک پروژه چندین کارمند هم کار کنه. سعی کنید در یک پروژه ضروری است که یک کارمند کار کنه. تو پروژه نداریم که هیچ کارمند او کار نکنه. سعی کنید در پروژه TQM یک کارمند ضروری است کار میکنه. در پروژه CR اگر ببینیم ضروری است که یک کارمند ما کار میکنه. اما در یک پروژه حد اصغریش اگر ببینیم چندین کارمند هم کار کردن میتونن. سعی کنید در پروژه BPR هم روز کار میکنه، هم کارمند تام کار میکنه. درست است؟ خدا کنه که براتون واضح شده باشه. باز هم اگر شما این تکست هایی که ما براتون اضافه کردیم، متنایی که اضافه کردیم اگر بخونیم، an employee can be assigned to any number of projects. درست است؟ سعی کنید اینجا منی رو نشان میده نمیده. یک کارمند میتونه که با چندین پروژه چی شوه اساین شوه or may not be assigned to any at all. یا ممکن است که هیچ بر پروژه اساین هم نشه. خب در این سایت میبینیم که این کاردینالیتی با مچی رو توضیح و تشریح میکنه. A project must be assigned to at least one employee. سعی کنیم گفتیم کم از کم یک. And may be assigned to many. یا ممکن است که در یک پروژه چندین امپلوی هم چی کنه؟ سهیم باشه یا کار کنه یا باشون اساین شود. درست است؟ خب حال میریم آپشنال کاردینالیتیز را میبینیم. خب در یک اگزامپل ببینیم یک انتیتی را با خودش چی کردیم؟ ارتباط دادیم. یک انتیتی داریم و انتیتی هم با خودش چیزک در ارتباط هستند. انتیتی ما به نام پرسن است، شخص. درست است؟ مرد هم میتونه که یک پرسن یک شخص شود، یک زن هم میتونه که یک شخص شود. خب ارتباط چون چی است؟ ما یا به طور مثال is married to میبینیم کدام مرد به طور مثال با کدام خانم ازدواج کرده. ممکن بعضی از انتیتی ها درست است ارتباط چون چی گونه است کنید. اگر از این طرف ببینیم منیمم 0 مکزیمم 1 به طور مثال قسم ما براتون تشریح و توضیح میتونم که یک مرد درست است میتونه که هیچ عرضی نکنه 0 یا اگر عرضی میکنه تنها با یک خانم یعنی با یک شخص میتونه که چی کنه عرضی کنه. به این شکل اگر یک خانم ببینیم دیکارش چون دمی قسمت ذخیره سازی شده اگر ارتباط چه ببینیم person is married to ممکن است که با هیچ کس عرضی نکنه یا اگر عرضی میکنه با یک شخص عرضی کرده میتونه. درست است؟ دیگه سعی کنیم براتون تشریح هم کردیم. Shirley is married to Elise. درست است؟ اما فرید اگر ببینین فرید هیچ در ارتباط نیست با هیچ کس. مک اگر ببینین مک هم در ارتباط است با کیتی. دان اگر ببینیم دان هم با هیچ کس در ارتباط نیست. درست است؟ این انتخابی است. درست است؟ ممکن بعضی اشخاص عرضی کنن بعضی اشخاص نکنن. اگر عرضی میکنن تنها با یک نفر، اگر نمیکنن با هیچ کس. به این شکل ما میتونیم که کاردینالیتی را در ER مدل های ما ترسیم کنیم. حالا اگر متنش براتون من نمایش بدم سعی کنید. A person is married to at most one other person or may not be married at all.
درست است؟ قسمی که براتون بیشتر توضیح و تشریح کردم. خب حال میریم براتون یک ER دیاگرام خیلی ساده و سمپل براتون میسازم. به طور مثال student شاگرد در کدام ترم درس میخوانه، در کدام دیپارتمنت درس میخوانه و در کدام دیپارتمنت کدام مضامین تدریس میشه. با در نظر داشته این موضوع میریم یک ER دیاگرام چی میکنیم؟ ترسیم میکنیم. در MS Paint براتون ترسیم میکنیم. خب و چی میکنیم؟ اول میخوایم که انتیتی های مشخص بسازیم. یک انتیتی میسازم که معلومات استودنت چی کنم؟ ذخیره سازی کنم. معلومات اصلی شاگرد داره. به طور مثال آیدی به هر شاگرد داده شود، نام شاگرد ذخیره سازی شود. درست است؟ به طور مثال نام پدر، در کدام دیپارتمنت درس میخوانه، در کدام ترم است، دیت آف برث. این موضوعات چی میکنیم؟ ذخیره سازی میکنیم. در انتیتی دو به طور مثال ترم چی میکنیم؟ مشخص میکنیم. خب هر روز ما نرمالیزیشن رو نخوندیم. انشاءالله در درس های بعدی کوشش میکنیم که نرمالیزیشن رو بخونیم که ما چطور میتونیم که چند تیبل بسازیم. تیبل های ما را عادی بسازیم، نرمال بسازیم. خب در ترم چی را ذخیره سازی میکنیم؟ به هر ترم آیدی داده شود. هر ترم مسخط یک تایتل داره، عنوان داره، مثلا ABC و همچنان استیتس. درست است؟ ای البته از انتیتی چیشون میشه؟ اتریبیوتشون میشه. در استیتس چی را ذخیره سازی میکنیم؟ در استیتس به طور مثال این ترم آیا فعلا هم شاگردی درس میکنه یا فارغ شده. دیگه یک انتیتی دیگه میسازیم به نام دیپارتمنت. حال نامش دیپارتمنت. در این قسمت ما چی رو مشخص میکنیم؟ هر دیپارتمنت یک آیدی خاص از خود داره، یک نام خاص داره، دیپارتمنت نیم یا نیم نامش میمانیم. درست است؟ و استیتس. استیتس چرا؟ استیتس آیا فعلا این دیپارتمنت فعالیت داره نداره؟ اگر نداره استیتس نو، اگر داره استیتس یس. و همچنان سابجکتس، مضامین. یا سابجکت، هر سابجکت از خود یک آیدی خاص داره، یک نام خاص داره، یک عنوان داره، هر مضمون، تایتل و استیتس. ممکن بعضی مضامین قبلا تدریس میشه، حال تدریس نمیشه. استیتس از وارد چی میکنیم؟ نو میکنیم. به این اساس میریم یک ER دیاگرام ترسیم میکنیم. درست است؟ این ما صرف براتون یک تشریح خلاصه کردم. چی میکنیم؟ اول یک انتیتی میسازیم به نام دیپارتمنت. البته که اول باید از دیپارتمنت وجود داشته باشه، بعدا شاگرد باید درس بخونه. بعدا سابجکت ها را باید مشخص کنیم که در کدام دیپارتمنت کدام سابجکت مضامین تدریس میشن. دیگه ما ترمای خود باید راجستر کنیم، انتیتی هایش ذخیره سازی کنیم و بعدا شاگرد داره که شاگرد معلومات اصلیشان رو باید ذخیره سازی کنیم. خب اینجا من نام یک انتیتی رو به نام دیپارتمنت میمانم. دیپارتمنتس. درست است؟ نام یک انتیتی رو به نام سابجکتس. دیگه انتیتی رو به نام ترم و انتیتی چهارم ما رو به نام students. درست است؟ خب حال انتیتی های من مشخص کردم. حال چی میکنم؟ اتریبیوت هایشان رو مشخص میسازم. درست است؟ اتریبیوت گفتیم که ما 3 اتریبیوت دیگه چی میکنیم؟ مشخص میکنیم، واضح میسازیم. درست است؟
یک انتیتی به خاطر آیدی، درست است؟ آیدی، هر دیپارتمنت از خود یک آیدی خاص داره و این آیدی رو چی میسازیم ما؟ پرایمری کی. پس ضروری است که ما دیگه چی کنیم؟ یک خط بکشیم که فهمیده شوه این چی است؟ یک آیدی یا پرایمری کی انتیتی دیپارتمنت است. این قسمت این اتریبیوت دومی انتیتی دیپارتمنت مشخص میسازیم که چیست؟ تایتل. درست است و دیگه استیت است. در این قسمت ترسیمش میکنیم بیشه. استیت است. درست است؟ خب به این شکل من میتونم که انتیتی را تمام اتریبیوتایش مشخص بسازم. خب حال انتیتی دوم ما را چی میکنیم؟ مشخص میکنیم اتریبیوتایش. یکی با آیدی، هر سابجکت از خود یک آیدی داشته باشه. تایتل عنوان هم داره هر مضمون. و همچنان استیت است. بعضی مضامین ممکن است که تدریس دیگه نشه، اما معلومات چون ما حذف نمی کنیم بلکه در دیتابیس ذخیره میمانیم. تنها استیتاسیون چی میکنیم؟ نو میمانیم. این قسمت با هر سابجکت آیدی داده شود. تایتل و استیت است. خب در قسمت اگر ببینیم آیدی را باز هم ما پرایمری کی ساخته میتونیم. درست است؟ به این شکل ما قانون پرایمری کی ساختن از قبلا در سمستر قبلی خوانده بودیم. خب حال چی میکنیم؟ در ما مشخص میسازیم. خب البته یک گپ دیگه هم از یادم نره که ما گفتیم که دیپارتمنت با سابجکت چیز در ارتباط است. چی گونه در ارتباط است؟ ما در این قسمت یک اتریبیوت دیگه هم میسازیم که با ما مشخص بسازه که این سابجکت در کدام دیپارتمنت تدریس میشه. درست است؟ اینجا مالتی ولیوت هم آمده میتونه. ممکن یک سابجکت در دو دیپارتمنت هم تدریس شود. درست است؟ پس مالتی اتریبیوت ها رو چی گونه نمایش میدیم؟ به این شکل. و در قسمت چی را ذخیره سازی میکنیم؟ دی آیدی دیپارتمنت ها. توسط آیدی ما میتونیم که مشخص بسازیم که این مضمون در کدام دیپارتمنت ها تدریس میشه و کاردینالیتی بین دیپارتمنت و سابجکت چی است. سعی کنید در یک دیپارتمنت حد اقل یعنی منیمم اگر بگیم ضروری است که یک سابجکت تدریس شود، اما میتونه که چندین مضمون هم چی شود؟ تدریس شود در یک دیپارتمنت. به طور مثال BCS کامپیوتر ساینس مضامین متعدد تدریس میشن؟ نمیشن. میشن. خب حالا اگر از این جناح ببینیم یک سابجکت ممکن است کم از کم در یک دیپارتمنت تدریس شود یا ممکن است بعضی مضامین گفتیم که هیچ تدریس نشه. پس این چی کرده میتونیم؟ صفر هم مونده میتونیم. یعنی کم از کم ممکن است که مربوط به هیچ دیپارتمنت نشه یا مربوط دیپارتمنت حتما میشه، چون استیتاس رو تنها ما چی میکنیم؟ آف میکنیم. حتما مربوط یک دیپارتمنت میشه. درست است؟ و همچنان یک مضمون ممکن است که ما در یک دیپارتمنت نه در چندین دیپارتمنت هم تدریس کنیم، به طور مثال ریاضی یا انگلیسی. درست است؟ به این شکل کاردینالیتی دو ریلیشنشیپ چی کردیم ما تنظیم کردیم. حال میریم اتریبیوت انتیتی
ترم مشخص می سازم. یکی به آیدی، یکی به خاطر تایتل عنوان، و یکی هم به خاطر استیتس. ممکن که این دور فارغ شده باشه، من استیتس رو چی میکنم؟ نو میکنم. و استیتس یکی از خیلی اتریبیوت های کارآمد است، در بیشتری جایا به کار میره. خب اینجا چی میکنم؟ آیدی. آیدی هم چی هست؟ پرایمری کیز. باید زیرش یک خط هم بکشم. در قسمت اتریبیوت دوم تایتل است یا نیم به شکل مونده میتونیم. و در قسمت هم استیتس. خب یک موضوع دیگه هم از یادم نره، چون این اتریبیوت ما پرایمری کی است نیست. گفتیم پرایمری کی را چگونه ما ترسیم میکنیم، نمایش میتیم در یاد دیگرام با این خطای متقاطع به شکل. این نمایندگی چی است؟ فارن کی، کلید خارجی. خب حال میریم روی استودنت. در استودنت کدام اتریبیوت دارد؟ مشخص ها رو میخوایم ذخیره سازی کنیم. میگم به هر شاگرد یک آیدی خاص داده شود، پرایمری کی یا داده شود. درست است؟ به این شکل. نام شاگرد هم میخوایم ذخیره سازی کنیم. درست است؟ یه چی میتونم؟ نیم اگر ببینیم، یا نیم کامپوزیت اتریبیوت است نیست. ما از یک نیم میتونم چندین اتریبیوت دیگه هم بسازم. مثلا فرست نیم، لاست نیم، فامیلی نیم به این شکل. ایده همه چی میکنیم؟ تجزیه میکنیم. به این شکل. فرست نیم، لاست نیم و فامیلی نیم به این اساس. درست است؟ و همچنان دیت آف برد شاگرد ذخیره سازی میکنم. سال تولد شاگرد و همچنان در کدام دیپارتمنت درس میخوانه. درست است؟ آیدی دیپارتمنت ها باید کسی چه برسانیم. و یک اتریبیوت دیگه هم میسازم به نام به خاطر ترم مربوط به کدام دور میشه شاگرد. به شکل ما میتونیم که یک یا دیاگرام ترسیم کنیم. اینجا آیدیش هم چیست؟ پرایمری کیست. به او خاطر من زیر از یک خط هم کش میکنم که را پرایمری کی باید بسازیم. اینجا به طور مثال نیم، این نیم چون کامپوزیت اتریبیوت است میتونم که چی کنم؟ مختصر هم بسازم، سینگل اتریبیوت هم بسازم. L underscore name یعنی last name و اینجا family name. درست است؟ در این قسمت date of birth یا در این قسمت date of birth هم میرسونیم. DOB به شکل مختصر هم میرسونیم. و همچنان اینجا ضروری است که من مشخص بسازم هنگامی که شاگرد راجستر میشه که در کدام دیپارتمنت درس میخونه. DID یعنی دیپارتمنت آیدی باید از ضروری است که برسه و همچنان مربوط به کدام ترم میشه. DID نامش میمونه. و هر دوی از یو چی هستن؟ فارن کی هستن. به او خاطر من زیر از یو چی میکنم؟ به این شکل حالا من هم کش میکنم. و دیگه فارن کی را ما در این قسمت رسوندیم، یعنی که در ارتباط از تیبل استودنت با دیپارتمنت و ترم به شکل ارتباط هم نمایش میدیم. خب حال ما کاردینالیتیش چگونه نمایش میدیم؟
هر شاگرد درست است کم از کم در یک دیپارتمنت ضروری است و حتمی است که درس بخوانه. یعنی ریلیشنشیپشون چی است؟ 1 to 1 است. ماکسیمم 1 و مینیمم هم 1. یعنی تو شاگرد ما راجستر نمیکنیم که در هیچ دیپارتمنت درس نخونه، یا تو شاگرد ما در دو دیپارتمنت راجستر کردن نمیتونیم. ضروری است که در یک دیپارتمنت درس بخونه. حالا اگر از طرف دیپارتمنت با استودنت ما ریلیشنشیپشون ببینیم، کاردینالیتیشون چگونه است؟ در هر دیپارتمنت حداقل یک شاگرد ضروری است که درس بخونه، حتی از غیری. اما در یک دیپارتمنت ممکن چندین شاگرد هم درس بخونه. درست است؟ ریلیشنشیپشون چند است؟ 1 to many است نیست. بله. به این شکل شاگرد اگر با ترم ببینیم، هر شاگرد در یک ترم درس خواندن میتونه. درست است؟ تو شاگرد در پانتون موجود نیست که در 2 ترم درس بخونه. ضروری است که هر شاگرد در یک ترم درس بخونه. و تا یک شاگرد هم نیست که در هیچ ترم درس نکنه. ضروری است که ترمشون چی شود؟ رسانده شود. و همچنان از طرف ترم اگر ارتباط ببینیم، کاردینالیتیشون نباید است مشخص. اگر مشخص بسازیم، چگونه مشخص میسازیم؟ در هر ترم ضروری و لازمی است که یک شاگرد یعنی مینیمم درس بخونه. اما در یک ترم چندین شاگرد هم درس خوندن میتونه. به این شکل باز هم 1 to many ریلیشنشیپ شون شد نشد. به این شکل ما میتونیم که یک ER دیاگرام بزرگتر هم ترسیم کنیم. خب ما حال براتون یک کار دیگه هم میریم پرکتیکلی کار میکنیم. درست است؟ که چطور میتونیم از روی ER دیاگرام یک دیتابیس انکشاف بدیم. خب دوستان، حال میدیم همین ER مدل ساختیم یا ER دیاگرام ساختیم، این عملی هم کار میکنیم. هم ممکن پیش شما اوریکل هم اینستال باشه، اکسپرس ادیشنش پیش ما چون انترپرایز ادیشن موجود است. انترپرایز ادیشن که است دو فیچرهای خیلی زیاد داره. به طور مثال ما میتونم که unlimited اسپیس داشته باشم در دیتابیسم، در انترپرایز نمیتونیم داشته. من میتونم که در یک دی بی ام اس چندین دونه دیتابیس داشته باشم، همون در انترپرایز نمیتونم داشته. یعنی اکسپرس ادیشن لیمیت است. خب حال من اول چی میکنم؟ اصل میشم چون ممکن که من چندین دونه اوریکل دیتابیس انستال کرده باشم در سیستم. از او خاطر من نام دیتابیس ما ست میکنم که ما میخوایم با این دیتابیس شما وصل شوم. DB SQL plus /sys DB. خب ما وصل شدم. البته ورژن 18C است. 18C خصوصیات خیلی زیاد دیگه آمده. به طور مثالی که کانتینر دیتابیس می داشته باشیم، یعنی دیتابیس عمومی، و در بین یک دیتابیس میتونیم که دیگر دیتابیس ها را هم بسازیم که را به نام پلاگیبل دیتابیس ها می نامند. خب حال ما یک پلاگیبل دیتابیس دارم، همراه از میخوایم که وصل شوم. چطور میبینم؟ اول ما میبینیم که با کدام دیتابیس وصل هستم. شو کان اندرسکور نیم، نام کانتینر دیتابیس من نشان میده. خب اگر ما بخوایم که پلاگیبل دیتابیس ها رو ببینیم که داخل از این دیتابیس ما این دیتابیس کانتینر چند دیتابیس دیگه موجود است. البته این خصوصیات 12C، 18C، 19C اوریکل دیتابیس است. خب حالا ما میخوایم که پلاگیبل دیتابیس های ما ببینیم. چی نوشته میکنیم؟ PDB است. تمام پلاگیبل دیتابیس ها رو با ما چی کنم نمایش بدیم. خب حالا ما میخوایم که با این پلاگیبل دیتابیس وصل شوم. خب شما به طریقه ساده اما اکسپرس ادیشن چی شوین؟ وصل شوین. شما ضرورت هم ندارین که کار رو انجام بدیم. ما یه چی میگم؟ alter session set container equal to نام دیتابیس ما چی است؟ DB. خب حالا اگر ما بگویم شو کانتین نیم سعی کنیم با این دیتابیس ما رو وصل است. خب حال چی میکنیم؟ ما میخوایم که چون یک پروژه رو ما میخوایم دیولپ کنیم،
اگر پروژه خیلی بزرگ است ما میریم یک دیتابیس جداگانه میسازیم که بحث جداگانه است. اما این پروژه خیلی خرد است، این میشه که در یک اسکیما هم ما امپلمنت کنیم. یعنی یک یوزر میسازیم، دو یوزر که هیچ چیز موجود نباشه این تیبل ها رو میسازیم. حالا باید چی کنم؟ یک یوزر بسازم. چگونه یوزر میسازیم؟ create user مثلا به نام EMIS یا LMS یا نام ساده تر اگر ببینیم STD. به این هم یک یوزر به من بساز، identified by پسوردش هم باشه 123. همچنان account unlock، اگر account لاک است یه چی که unlock کن. یوزر ساخته شد. در درس‌های بعدی هم میخوانیم که به هر یوزر ما چی میکنیم؟ صلاحیت هم میدیم. خب حال شما صرف یک کماند یاد بگیرید که ما یک صلاحیت عمومی رو برش میدیم. grant DBA to STD. درست است؟ ما چی ساختیم؟ این یوزر DBA یعنی که هم میتونه با دیتابیس موصل شود، هم میتونه تیبل بسازه، هم میتونه که آبجکت های دیگه یوزر ها را باش دسترسی پیدا کنه. خب حال من چی میکنم؟ با یوزر رو وصل میشم. نام میذارم چیز std slash پسورد چیز 123 نام دیتابیس. شما صرف اما یوزر نیم پسورد تایپ کنید دیگه کار نداره. اما چون من امروی پلاگیبل دیتابیس ها وصل هستم باید اسم نامش هم نوشته کنم db pdb. ممکن که مردم رو نوصل شم چون خب یک بار دیگه هم میخوایم وصل شیم. حال اجازه داد. خب حال دیگه قسمت چی میکنیم؟ ما میرو میبینم که چند تیبل داخل یوزر موجود است، یعنی داخل اسکیماش select static from tab. ما دیگه تاب نوشته کنیم تمام تیبل هایی که در اسکیما ای آبجکت موجود باشه به ما نمایش میده. آبجکت چی است؟ که یک لاجیکال فریمورک است. درست است؟ یک چارچوب منطقی است در دیتابیس. هر یوزر که ساخته میشه یک اسکیما هم در ساخته میشه. یا اگر اسکیما ها موجود است ما میتونیم که یک یوزر رو به یک اسکیما اساین کنیم. هر یوزر که ساخته میشه به یک اسکیما هم نظر به نامش داده میشه. حال که ما یک یوزر به نام std ساختیم، یک اسکیما به نام std هم ساخته میشه و تمام اشیایی که یوزر میسازد داخل اون اسکیما چی میشن؟ ساخته میشن. چک کنید نو رو سلکت، هیچ تیبل موجود نیست. حال ما میتونیم که پروژه ما رو امپلیمنت کنیم. چگونه؟ از روی ER دیاگرام. خب ما گفتیم که هر انتیتی یک تیبل میشه، اتریبیوت کالم هایشان میشه. درست است؟ خب پس یک سوال دیگه که پیش ما خلق میشه ای است که ما از کدام قسمت آغاز کنیم، کدام تیبل اول چی کنیم ما امپلیمنت کنیم، بسازیم. دیپارتمنتس ایره بسازیم، سابجکتس بسازیم، استودنتس بسازیم یا ترم بسازیم. درست است؟ خب ما هنگامی که از روی ER دیاگرام میریم دیتابیس انکشاف میدیم، اول جدولایی را میسازیم از روی ER دیاگرام یا جدولایی را میخوایم که بسازیم که دیش فارندگی موجود نباشه. درست است؟ چرا؟ اگر من تیبل استودنت اول بسازم پس من مجبور هستم که چی کنم؟ من رفرنس هم بتم، فارندگی هم بتم، هم امروی دیپارتمنت هم امروی ترم. پس این دو تیبل موجود نیست و من ایرور میده نمیده. ها با این قسم میشه که من دو کلام نسازم بعد این رو بسازم. خب چی بهتر است؟ من اول به طور مثالی ترم بسازم یا دیپارتمنت بسازم. دیپارتمنت هم کدام فارندگی نداره و ترم هم نداره. درست است؟ یک تیبل به نام دیپارتمنت میسازم. چگونه میسازم؟ create table departments. درست است؟ یک کلام به نام ID، دیتا تایپش نمبر باشه و سعی کنین ID را ما چی ساختیم؟ پرایمری کی هم ساختیم. این ما پرایمری کی هم در این قسمت ساخته میتونیم یا در آخر هم ساخته میتونیم.
خب در آخر ما کانسترینت را ذکر میکنم. کالم دوم تایتل. یک کالم میگیم منم تایتل ساخته شد، دیتا تایپش ورچور 2 لنتش چند باشه؟ سی، یعنی سی کرکتر ذخیره سازی کردن بتونیم. و همچنین یک کانسترینت در قسمت استفاده میکنم نات نل. تو دیپارتمنت نداشته باشیم که نام نداشته باشه. یک کالم دیگه به نام استیتس ساخته شد و دیتا تایپ ازی 4 باشه. 4 و لنتش چند باشه؟ بخشید لنتش 1. یا وای ذخیره سازی شود یا هم n. وای نماینگر yes است و n نماینگر no. بعد از او کامل بعد از چی میکنیم؟ پرایمری کی را میخوایم بسازیم. کدام کلام هم میخوایم پرایمری کی بسازیم. در این دیاگرام اگر ببینیم آیدی خودش چی است؟ پرایمری کی است. پس من در قسمت چی میکنم؟ نوشته میکنم constraint نام constraint هم میتیم pk underscore یعنی پرایمری کی. کدام تیبل depth درست است. ایره چی میسازیم؟ پرایمری کی. خب کدام کالم هم میسازیم؟ داخل قوس نام کالم ذکر بکنیم آیدی را و تیبل ما رو میسازیم. به این شکل من میتونم که وقتی که در یک کالم من کانسترینت اضافه کنم یا ممکن که بالا یک کالم من 2 کانسترینت اضافه کنم. به طور مثال در تایتل یکیشه انلاین من دادم میتونم کانسترینت، یکیشه میتونم که در آخر هم تذکر بدم. به این شکل کانسترینت نوشته میکنیم و هر کانسترینت نسبت یک نام خاص می داشته باشه. درست است. و بعد نام کانسترینت نوشته میکنیم و در داخل قوس نام کالم که کانسترینت بالای کدام کالم تطبیق شود. حال من کالم آیدی را چی ساختم؟ پرایمری کی. یک تیبل چی شد؟ ساخته شد. خب حال میریم تیبل دوم ساخته. کدام تیبل رو بسازیم؟ هم آدم میتونم که سابجکت رو بسازم، هم میتونم که ترم رو بسازم. چرا؟ چون تیبل دیپارتمنت موجود است و اینجا هم چی است؟ فارن کی. خب ما اول میریم ترم میسازیم. ترم چگونه میسازیم؟ با این شکل create table term id number و کدام کلام رو تایتل و استیتس. این تیبل بالا بره. ما پس میتونم که مورد رن کنم. استیتس و کانسترینت همه یه چی میکنم اضافه میکنم. نامشه چی میمونم؟ نام کانسترینت رو تغییر میکنم و بعد از قوس بسته تیبل ساخته شد. خب هی هم تیبل دوم. حال میریم تیبل سوم انکشاف میدیم subjects. خب چی میکنم؟ حال من create table subjects id number و بعد از اون تایتل عنوان هم میدیم. دیتا تایپی باشه؟ ورچار 2 باشه. لنتش سی و کمتر هم میتونیم. استیتس 4 داخل قوس 1 یعنی یک کرکتر هم میتونیم در قسمت ذخیره سازی کنیم. و بعد از اون constraint pk underscore subjects. درست است. کدام کانسترینت استفاده میکنیم؟ پرایمری کی. بالای کدام کالم آیدی و کاما. بعد از او ما یک کالم دیگه هم داریم. چطور میتونیم که ایتو تیبل ریلیشنشیپ شانه بسازیم؟ با استفاده از پرایمری کی. این قسمت سعی کنیم دیپارتمنت آیدی در قسمت آمده و زیر هم خط موجود است یعنی که فارن کیست. درست است. فارن کی را ما چطور میتونیم که بسازیم تطبیق کنیم؟ چون هر مضمون ممکن که مربوط به یک یا چندین دیپارتمنت شود. با او اساس من میخوایم مشخص هم کنم کدام مضمون مربوط به کدام دیپارتمنت میشه. آیدیشون اینجا میاریم. آیدیش چرا میاریم؟ باز بعدا در نورمالایزیشن میخوانیم که اگر ما نام خود دیپارتمنت ها رو در قسمت نوشته میکنیم چی مشکلات به بار میآمد. یک تکرار میشد نامای دیپارتمنت ها. این مشکل به بار میآمد. درست است. به این شکل مشکلات متعدد دیگه هم ممکن که در آینده ها به وجود می آمدن. خب حال بریم
کالم دیگه هم میسازیم. خب کالم دیگه با نام دی اندرسکور آیدی ایره بود اسم در بالا هم نوشته میکنم. دیتا تایپش نمبر و اینجا کانسترین اف کی نماینگر فارن کی به طور مثال با کدام تیبل میخوایم که فارن کی بسازیم، یک نام است، هر نام که شما میدیم من به شکل یک نام میدم. بعد از چی نوشته میکنم فار ین خب فارین کی درست است. فارن کی نوشته میکنیم. بعد از اون نام کالم، نام کالم ما چی است؟ دی اندرسکور آیدی و بعد از اون رفرنس میتیم شا با چی؟ با تیبل. کدام تیبل؟ تیبل دیپارتمنتس و بعد از داخل قوس با کدام کلمش؟ کلم پرایمری کیش. تیبل هم ساخته شد. سعی کنیم فارن کی رو چگونه ساختیم. کانسترین نوشته کردیم. ایره اینلاین هم نوشته کردم میتونستم مستقیم تنها دیگه نوشته میکردم رفرنس. درست است؟ این از اینجا رفرنسز دیپارتمنتس آیدی دیگه قسمت هم تذکر دادم میتونستم صرف این مقدار کلمه. اما خوبتر چی است که ما در یک لاین دیگه کانسترین تذکر بودم. چرا؟ چون ما خودم میخوایم که یک نام بودم در آینده اگر در این کالم کدام مشکل به وجود بیاید ایرور به نام اینمی کانسترین به ما چی میکنه؟ نمایش میده. یکی از خوبیش است. بعد از چی نوشته میکنم فارن کی. کانسترین فارن کی دیگه استفاده میکنم بالای کدام کلم؟ کلم دی آی دی. رفرنس با چی میتونم شد؟ رب با چی میتونم شد؟ ریلیشنشیپ با چی میتونم شد؟ تیبل دیپارتمنتس و کلم آی دی. خب این هم ساخته شد. حالا ما میتونیم که کدام تیبل رو بسازیم؟ تیبل استودنتس. چگونه میسازیم؟ یک کلم آیدی، یک کلم دیگه نیم نمیسازیم البته، چون ما ایره چی کردیم؟ تجزیه هم کردیم به نام اف نیم، ال نیم، فامیلی نیم. درست است؟ دیت آف برث، دی آی دی یعنی در کدام دیپارتمنت درس میخوانه و در کدام ترم درس میخوانه. یعنی من چی میکنم؟ میسازم create table students ID number f underscore name یا first name هم نوشته کده میتونم var char to length 20 not null. اینجا کانسترینت هم استفاده میکنم که هیچ شاگرد نداشته باشم که کالم نامش چی باشه؟ خالی باشه. و بعد از ال نیم هم نوشته کده میتونم ال نیم دیتا تایپش چی باشه؟ ال نیم باز هم ورچر تو نات نر. لاست نیم هم ضروری است ما نوشته کنم. و بعد از اون فامیلی اندرسکور نیم دیتا تایپ زیرم چی میرم؟ ورچر تو لنچو 20 به شکل. و بعد از اون دی او بی دیتا آف برث ایره چی میمونم؟ دیتا تایپ شه دیت میمونم، چون تاریخ دیگه قسمت با چی میکنیم؟ ذخیره میکنیم. خب بعدا کدام کالم دی آی دی و تی آی دی، یعنی ما چی میکنیم؟ ریلیشنشیپ ها میسازیم با استفاده از چی؟ فارن کی. خب اول ما کالم ها رو میسازیم دی اندرسکور آی دی نمبر تی اندرسکور آی دی. حالا من چی میکنم؟ کانسترینت اف کی یک نمبرش میتونم به نام دپ داده نمیتونم. چرا؟ به این نام کانسترینت قبلا ساختیم دپس میمونم. درست است؟ به شکل. بعد از اون فارین کی کدام کلم؟ دی اندرسکور آی دی اندرسکور آی دی و references با کدام تیبل؟ تیبل دیپارتمنتس. اگر کلم شما تذکر ندیم اتومات کلم را به خود میگیره که آیدی باشه. در کدام تیبل؟ تیبل دیپارتمنتس. من اینجا تذکر نمیدم رقم بالا. درست است؟ کامه. بعد از چی میکنم؟ عیناً به می شکل نوشته میکنم. اما دیگه قسمت نام کانسترینت و تغییر میدیم به نام ترم میسازیم.
درست است. بالای کدام کلم؟ کلم تی. رفرنسز و کدام تیبل؟ تیبل ترم. خب نامش ترم است. ترم به شکل تیبل ساخته شد. حالا اگر ما دیجا ببینیم که چندان تیبل داریم، دی یوزر سلکت استریک فروم تمام تیبل ها رو ما نمایش میده. خب مثلا نام تی نیم میگیریم که نام های تیبل ها رو ما نشون میده. سعی کنیم 4 تیبل ساخته شد. حالا اگر دیام مقدارها رو ما ذخیره سازی کنیم، چگونه ذخیره سازی بکنیم؟ به همین شکل اولین کار کردن میتونیم باید ما مقدارهای دیپارتمنت ها رو البته ما رجستر کنیم. بعد از اون میتونم که سابجکت ها رو چی کنم؟ رجستر کنم. درست است. به خاطر چی؟ اول ضروری است که من دیپارتمنت ها رو رجستر کنم، بعدا من میتونم که سابجکت ها رو اساین کنم به دیپارتمنت ها. که اگر دیپارتمنت ها موجود نباشه پس ما ایره با چی ربط بدم که مضمون مربوط به کدام دیپارتمنت میشه؟ از اگر نظر منطقی هم تا که دیپارتمنت وجود نداشته باشه ما مضمون ها رو چی کردن نمیتونیم؟ لیست گرفتن نمیتونیم. به این شکل در دیتابیس هم. بعد از او ترم ما میسازیم. مثلا یکی را ترم ای میگیریم، یک دوره تحصیلی را مثلا 4 سال است یا 2 سال است، هر قدر که است. بعد از ترم بی، ترم سی. درست است. و تا آخر من میتونم که معلومات شاگرد ذخیره سازی کنم. چرا؟ من نام شاگرد رسانده میتونم، تاریخ تولدش رسانده میتونم. اگر دیپارتمنت موجود نباشه معلوماتش میگه آیدی دیپارتمنت، چون ربط داره. تنها ما مقدارهایی که در دی آیدی ذخیره سازی کردم میتونیم کدام مقدار هست که در تیبل دیپارتمنتس موجود است. تنها آیدی نمیره من میتونم در قسمت تذکر بدم و یا در ترم آیدی من تنها میتونم ترم هایی را استفاده کنم، آیدی هایش که در قسمت آیدی ترم هستن. درست است. به اساس به این شکل ما مقدارها را هم ذخیره سازی میکنیم که شما قبلا در سمستر قبلی هم خواندین. نیاز نیست که من مقدارها رو چی کنم؟ ذخیره سازی کنم. خب این بود جلسه سومتان و انشاءالله در جلسات بعدی روی چپتر سوم میریم. تشکر.